نحوه تعویض چیپ پروژکتور با چیپ های COB 220 ولت که شما میتونید به راحتی روی این پروژکتور نصبش کنید. این پروژکتور 50 واتی که من میخوام 2 تا 50 COB روش بندازم که بشه 100 وات و اینکه چیپ های COB سنسور دارن و در مقابل درجه حرارت نور رو کم میکنن که باعث میشه پروژکتور عمر طولانی تری نسبت به پروژکتورهای مشابه همین پروژکتورهایی که چیپ هایی که روی این پروژکتورها نصب هست داشته باشه. خب تمام پیچ ها و فریم رو باز میکنیم و میریم سر وقت نصب اون COB. دقت داشته باشید که وقتی که این پروژکتور رو باز میکنید، این پروژکتور آب بند، پس وقتی باز میکنید باید حواستون باشه که وقتی میخوایم ببندینش حتما از چسب سیلیکون استفاده کنید تا جلوی نفوذ آب رو بگیره و رطوبت وارد این سیستم نشه و چیپتون نسوزه. خب ما چیپ قبلی رو باز میکنیم، میبینید خودتون که چند تا از این چیپ های LED SMD سوخته است که کلا این چیپ رو در میاریم و با چیپ COB تعویضش میکنیم. دقت داشته باشید بچه ها که تمام قطعات، یعنی از چیپ های COB، خود پروژکتور، حتی سیم نسوز و پیچ ها، همه روی سایت حراجیت موجوده و در صورتی که لازم داشتید میتونید این چیپ ها رو از روی سایت حراجیت تهیهش کنید. خب ما جای مناسب پروژکتورها رو پیدا میکنیم و حواستون باشه اگر دقت کنید من جوری دارم چیپ رو نصب میکنم که جای پیچ های خود فریم روی، یعنی همون تلخ روی پروژکتور که قرار بعد از نصب چیپ روش سوار کنیم، جای پیچ هاشو کور نمی کنم و سعی میکنم که پیچ هاش درست در جای خودش قرار بگیره تا بتونم دوباره اون فریم رو ببندم. خب جای پیچ ها رو مشخص میکنم و دقت کنید ببینید من فاصله رو روی این فاصله دوتا چیپ رو از هم زیاد کردم، به خاطر اینکه در صورتی که حرارت وقتی زیاد بشه، فاصله وقتی بیشتر باشه، مطمئنا چیپ فضای بیشتری برای تبادل حرارتی داره و اینکه به راحتی میتونید بالاترین نور رو از این چیپ ها بگیرید. و نکته دیگه این که سعی کنید که همه پیچ ها رو، پیچ های روی بدنه چیپ رو نصب کنید. چرا؟ چون خیلی راحت تر انتقال حرارتی رو انجام میده و خنک‌تر باقی میمونه. خب وقتی سوراخ‌کاریاش رو به صورت کامل انجام دادیم، حتما از خمیر سیلیکون استفاده کنید. زیر چیپ ها رو من اینجا خمیر سیلیکون استفاده کردم، زیر چیپ ها رو به صورت کامل و به صورت کامل چیپ ها روی بدنه پیچ میکنم تا سطح پشت چیپ به صورت کامل روی بدنه قرار بگیره و تبادل حرارتی به صورت کامل انجام بشه. خمیر سیلیکون رو حتما فراموش نکنید، چون خمیر سیلیکون تبادل حرارتی رو خیلی بیشتر میکنه و باعث میشه که چیپتون خنک‌تر باشه و بازدهی نور بالاتری داشته باشه. خب چیپ دومم سر جاش قرار میدم و با پیچ فیکسش میکنم. بهتون گفتم که این چیپ های COB 220 ولت، دو تا قسمت روی این چیپ ها وجود داره که L و N نوشته که شما باید فاز و نول برق ورودیتون که روی این بورد با سیم قهوه‌ای و آبی هستش به اونجا وصل کنید. سیم زردم که میبینید سیم ارته که روی این بورد اصلا کلا کاربرد نداره و حتی خودمون هم اینجا کابل ارت نداریم که بخوایم وصل کنیم، پس اصلا نیازی نیست که این سیم زرد رو وصل بکنید. آبی و قهوه‌ای رو لحیم میکنیم. یه نکته دیگه بهتون بگم، روی این چیپ ها یه رزینی وجود داره برای محافظت از چیپ در مقابل لرزش، در مقابل ضربه و در مقابل آب و رطوبت که سعی کنید که قبلش اونو با یه کاتری تمیز کنید که بتونید به سادگی لحیمتون رو انجام بدید.
خب ما لحیم کاری ها رو اول من سعی میکنم غل کاری کنم اون قسمت هایی که L و N هستش تا بتونم موقع لحیم کردن سیم ها مشکلی نداشته باشم، اما به خاطر چسبندگی هم به خاطر اون رزینی هستش که روی خود این چیپ ها وجود داره. برند الوای هستش و کیفیت فوق العاده عالی داره. خب L و N برق ورودی رو وصل میکنم. و دو تا چیپ هم خب فاز و نولش کاملا مشخصه، شما میتونید به راحتی فاز و نول هم وصل کنید. اینجا هم از سیم های نسوز استفاده کردم که سیم های نسوز هم روی سایت موجوده با بسته های 1 متری. میتونید این سیم های نسوز با قیمت مناسب از روی سایت تهیهش کنید. این سیم های نسوز روکش سیلیکونی دارن و مقاوم در مقابل حرارت هستن که اینجا به خاطر وجود حرارت خیلی زیاد بهتره که از سیم سیلیکون حتما استفاده کنید که این سیم ها روکش فوق العاده با کیفیتی دارن. خب نصب کامل چیپ به صورت کامل انجام شده. حالا من سعی میکنم که این سیم ها رو با فاصله بدم از صفحه LED که باعث ایجاد سایه نشه. وقتی که پروژکتور نصب میشه و نور میده سایه نندازه روی پروژکتور. تلقم جا میزنم و سعی کنید اطراف تلق حتما از چسب سیلیکون استفاده کنید، باعث هم آب بندی میشه هم فیکس شدن بهتر تلق روی بدنه پروژکتور میشه که این قسمت ها رو کامل چسب سیلیکون میزنم. تست نورش هم براتون میگیرم و شما هم میتونید به سادگی این پروژکتور رو تعمیر کنید. اگر آموزش های دیگه ای خواستید روی صفحه سایت، کانال یوتیوب، پیج اینستاگرام و کانال تلگرام موجود. هر کدوم از ویدیوها رو که خواستید میتونید ویدیوهای بیشتر رو از روی سایت مشاهده کنید. آدرس وبسایت هم harajit.com.